تازه انگارها، ایجاد نویسندگان نهانبین و ژرف پیما، اندیشه های کلیدی در درک معنی زندگی، هستی و راستی و آیین و عنعنه های اجدادی. تازه انگارها، ظهور آفریده های نوین و بهین ادیبان فلک سیر از رادیوی فرهنگ. شنوندگان عزیز، علاقمندان گفتارهای ادبی رادیوی فرهنگ، حالا از سلسله گفتار تازه انگارها از خوانی ایجادی نویسنده نامدار تاجیک بهمنیار از کتاب سرمده حکایه های دلپذیری را در قرائت نامزد علمهای فیلولوژی عبدالجلیل امان به سمعتان میرسانیم. نیرنگی سردایه، زنی خالدار چلدروغ، سردایه سرمده، پاینده بیزوریات ماند که ماند. خالدار چلدروغ های غم میخورد، های غم میخورد، های ای معلوم که چطور غم میخورد. جای او کسی دیگر هم میبود غم میخورد، اما چلدروغ شهباز هیچ سیر بای نمیداد. وقت خوش میگشت و دروغایش را ای خوش مبالغه هایش را رده میکرد. از کربچه های نودعوت برین یعنی نلیوو براس میگشتن، کروگام در جایشان سم میزدن. های شهباز گپ را چنان آب رنگ میداد، چنان آب رنگ میداد که استا شاهک رنده سقف مسجد را. ها بله، و این سردایی سرمده گاه در گذری بالا و گاه در گذری پایان پیدا میگشت. زنها را میزایاند، نافه را میبرید و چنان تبسم میکرد، چنان تبسم میکرد گویا خودش زایده باشد. همسایه ها مغنبیر سری مرد پوشیده به گویان نه روشاد نه در غیب بیزوریاتی آنها را یاد نمی کردند. همدهگانی رموزفهم نقص چشمرسی آنها را علم نمی ساختند. از نیش زبان خالدار جولیدگان همه عیبهای او را می گفتند و این جرمش را رقم نمی کشیدند. سهل آدم نبود شهباز، همین که خدا نشان ندهد به سلسله قصه های تاریخ یاد ندارد افتاده. رسوای دو عالم شدم گفتن گیره، هی از پشه اول زنبور بعد زاغ پسان کرگس یعنی لاشخور می ساخت. تارتنک بر این بافتن خوش دارد مردک، اونش تار می تند و اینش قصه. روزای آخر بشیر هم دست دست شهباز همچون نویسنده مشهوری سرمده بهمنیار را تو از پشت من نان میخوری گفته شعر بسته است. کو خان ببینیم چطور شعره. نه اینطور. بر خانه قصه‌گر گذر کردم دوش، دیدم پسی میز شیشته و لب خموش. ناگاه ز قعر دل برآورد خروش، کو قصه‌گر و قصه خر و قصه فروش. شیطان درس میتید بطال، خوب دنبالشه گیر دنبالشه. سردایه هم زنی یک مشتی پر نبود، یک مشت زر بود. دستانش سیر دارن مگر زنها بیدرد آسان، با نیم خنده و نیم گیریه می زایدن. ها کو یک زوری دیگر بیزن آنه به تو شه بیزار. ها کو یک باری دیگر گر سوختت را دشتان بیده مانه به تو شه بانو. یک دو یک دو رادامی سیار گوومان. انا جرأت کن و چون این زن را رنجان سری خیشت می روی. اگر زن باشی روی فرزند را نمی بینی، اگر مرد باشی دنباله گیر که پیامدی عجیبی را چشم چارم. قصه کوتاه از بیرون خفه نبود و از درون مسقال زهر جمع می شد و قدح لبریز می شد و معلوم نبود که این قدح به سری کی فرو می ریزد، و سری سردایه یا به سری خالدار چلدروغ. چی فرو می ریزد، چی طور فرو می ریزد. همچون زهر می گویم، همچون زهر که مسقال جمع می شد در قدح. قدحی سینه دل؟ نه،
در قده عاریت و ناموس که هر یک عائله زیری دامن دارد و نه هر عائله آن را تا با آخر قیام کرده می تواند. همینطور این دایه تعریفی همان که وقتی نوروسی انا ایتا جلوه کرده میگشت و حالا سردایی یگانه و به بدل سرمده است، بناگاه رنگش زرد گشت و سرش خم، موسیقی پرشکسته و بس. و این خالدار چیلدروغ که میان را ایت سخت بسته و تاقیر ایت کج مانده و بروتا را ایت تاب داده میگشت، بناگاه پکر و گرنگ و پریشان شد و ماند. بالله از این بوزی زیری ژاله مانده و بس. لیکن سببش چیست؟ خیله از مزه گذشته است، سرخ و سفید شده اند و خالدار یا گفته است یا همین که یا میسازی یا جدا میشویم. تو دانی خدا. مردم بین خود میش میکردند و زنها سری گوشی که عاقبتش چی میشده باشد. باز این عائله اتفاق میشده باشد یا چون موش و گربه میزیسته باشند، یا خالدار دو پا را در یک موزه خسته هاشکلا جدا میشوم میگفته باشد. گویا در عالم از این مهمتر مسئله نباشد. هی قربان اهل فهم شوم. در ده ما که چنین واقعه کم اندر کم صورت میبندد، باعث کنجکاوی اکثر میگردد. مردم عاقبت آن را چون هواداران ورزش پیامدی گوشتی را بی طاقت و بی صبر انتظار میشوند. قصه کوتاه روزها دراز بودند و حوادث نوین کم. وقتی فارغ وافر بود و شخصی بدخواه کافیر، مردی تازه آگاه ساحر. از این رو هر یک آوازه با دو سه محک سنجیده و با دو سه میزان افزان میگشت تا موردی محاکمه عموم قرار میگرفت. گنجیش را کی کشد؟ قصاب. اما این دو نفر از این قرعه‌پرتایی و تنابندازی های اطرافیان بیخبر، چون پیشینه به همدیگر چشم پیسانده و پیش خود هرزه گفته و وجودی همدیگر را برداشته و پایانی شبی سیاه سفید است گفته و میگشتند، چون هر یک بنده خاکی، و مردم هر اندازه پیش آمدی آنها را تخمین نمی زدند. انجام این همه را آشکار نمی بینند. باز این شکیب و برداشتی آنها را دیده حیران می ماندند که کاری روزگار چون ریسمان دو سر و چون کاروان دو بر داشته است. دنباله گیر که پیامدی عجیبی را چشم چارم. خوش از چی سر کنم؟ سخن را آغاز نداده کلمات را چون سقیچ نخایده شف نگفته شفتالو گویم و مانم. شفتالو بگو شفتالو. خالدار چیلدروغ را در سوری ختنه شرمنده کردند. انیخترش طعنه زدند. یک کفش دهان، یک پوکگوی، یک چاک لبه که گپش در دهانش نمی ایستد. پیدا که شد لب می افتد. طعنه زد که تو خالدار چیلدروغ که این طور سولت کرده در معرکه ها میشونی، این طور با اشتها نان مردم را میخوری، پگاه زنی تو را بریده جوابی مردم را میدهی. هی بی انصافه، هی دل سیاهه، هی ناآدمه. خالدار چیلدروغ دستی به طبق آش بردهش را پس کشید، دستی روغن آلودش را به کیسه برد، روی ملچه برآورد، عرقی جبینش را پاک کرد و همین طور هیکل واری از جای خست و معرکه را ترک گفت. حیفی جوان مرده چون خالدار. یک معرکه مردم لب فرو بستند، یک معرکه مردم به جای آن عقل رمیده شرم داشتند. چقدر پست و سیفله و فرومایه باید باشد شخصی که چنین طعنه میزند. به زخمی داغ نمک پاشیدن همین طور می شود. به جرم مرد خندیدن همین طور می شود. از وجودی چنین بد اصل مرا شرم مداران و قصه بکن. خالدار معرکه را ترک کرد و معرکه از نفس اون سرد نفس خنک گشت. چطور خنک نگردد که من شاهد نیم و شنونده‌ام در این حالم؟ هرچی هم نگویی برای خالدار این شکستی سخت بود، چنان شکستی که یگان شکسته بند قادر نبود علاج بیابد. با سری خم خانه آمد و تا سحر میژه ته نکرده شب را روز کرد. به چی شد و چی بود گویی های سردایه لام نگفت. صبح خیست آهی به درد کشید، باز به پرسش های زنش پاسخ نداده از خانه برآمد. تماما رفت میگویی؟ گوش فرادار. خالدار از دروازه برآمد و سردایه از پی تفحص این کار افتاد. همسایه ها را پرسجو کرد، از قصه توی خانه با خبر گشت و یقین داشت که شوهرش پشتی ملای ده رفته
تا در شاهدی او زنش را طلاق دهد. بیچاره زنک خوب زهرکف شد. گو انایی نبود سردایه که زود زهرکف شود، هرچند در دلش علاو افتاد. جایی نشست نمی یافت، این سو و آن سو می رفت، چیکار کردنش را نمی دانست، هرچند یک روز نه یک روز با سرش آمدن این ماجرا را می دانست. بدبخت در جای او بودن نمی خواستم. رفت آن سو و آمد این سو و رفت آن و بناگاه در جایش تیقی ایستاد، چون مگسی به پشت افتاده که فیر می گردد و فیر می گردد و تیقی می ایستد. چیزی به سرش زده می گویی؟ ها بله، قربان اهل فهم شوم. تیقی در جایش ایستاد و بعد جانبی عاقل تاب خورد و از بز تا اسب همه حیوانات را بیرون آورد. برای در 100 سال نمیابی بیرون آورد و روی خاط صف کشاند. بز و گوسفند و گاو و حتی سگ را هم فریاد کرده آورد. بعد از آشخانه یک کف نمکی سودا آورد و از بز تا به سگ به چشمی همشان پاشید و خود در بینشان نشست و نوحه آراست. هیچ چیز نمیفهمم. صبر کن میفهمی. این دم خالدار چیلروغ و ملایده از در آمدند و دیدن از چشمانی سردایه حلقه حلقه اشک میریزد، از چشمانی بزغاله حلقه حلقه اشک میریزد، از چشمانی گوساله حلقه حلقه اشک میریزد، از چشمانی گوسفند گاو از سگ حلقه حلقه اشک میریزد. قائل کرد مرای اول خالدار چیلروغ به این منظره تاب نیاورد، خونگاس زده گیریست و پهلوی زنش رفته نشست. بعد ملای سرمده بخاری زاده با فشی سلهش چشمانش را پاک کنان خود را از دروازه بیرون گرفت. قائل کرد مرا هم هر بار قصه می کنم باز به حقیقت بودنش شک می آرم، هرچند خالدار چیلروغ نیستم. پیری و خرتازی. بود گویم نبود گویم، یک مردی غلچه گویم یا نوچه گویم، ریش سفید گویم یا موی سفید گویم، درده ما گویم یا درده همسایه گویم زندگی میکرد. بامداد گویم یا شامگاه گویم، روز گویم یا شب گویم، از خانه آشنا گویم یا از خانه بیگانه گویم برآمد. خندان گویم یا غمزده گویم، شکوفان گویم یا پژمرده گویم، از کوچه راست گویم یا از کوچه چپ گویم، بردم بردم گویم یا بیحال بیحال گویم قدم زنان می آمد. از پیش گویم از پس گویم، از روی بام گویم یا از پسی چیغ دیوار گویم. عکاسی سگ در آمد، سگی بابای مله گویم یا سگی کمپیری آسوده گویم، دندان تیز گویم یا دندان ریخته گویم، گرگین گویم یا سالم گویم، بدخشم گویم یا بیخشم گویم پیش آمد. ریش سفید گویم یا موی سفید گویم، ترسید گویم یا نترسید گویم، لغزید گویم یا نلغزید گویم، افتید گویم یا نافتید گویم، گردنش رو شکست گویم یا نشکست گویم، مرد گویم یا نمرد گویم. اگر مرد گویم قصه را تمام کنم، اگر نمرد گویم قصه را دوام دهم. بگذار گفته شما شود. دور هی پاسخته گرگین گفت چیرکی خال و خواست راهش را دوام دهد. اما سگ نه از آن سگانی بود که با یک دور گفتن شستش را پست میکنی. وی غرید و پیش آمد، غرید و پیش آمد. های کسی هست؟ فریاد زد چیرکی خال. به امید او را میشنوند و به یاری میآیند. سگ در مسافه 5-6 قدم دورتر از موی سفید میایستاد و میغرید و از وجاهتش پیدا بود که اگر ایبای عصای دستی چیرکی خال نکند در میافتد. های کسی هست؟ باز آواز داد چیرکی خال. باز خاموشی با غراس. موی سفید ناچار به زمین نشست، عصا را به هر احتیاط به زمین چنان گذاشت که هر لحظه به دست گیرد. سگ خیال گرنگ ماند، 2-3 غراسی به معنی کرد و خاموش شد. بعد وی هم از چیرکی خال عبرت گرفت و با 2 پای قفا به زمین نشست. به قول موی سفید سیکه زد. چیرکی خال به سگ می نگریست و سگ به چیرکی خال.
خیر چی اینقدر به حضور شیشته‌ای؟ من دیگر کاری ندارم که با تو چشمکی زده نشینم؟ به بیعقلی این حیوانها حیران میمانی. رفت یگان گوشه گرم را یافته خواب رفت. من که این گور سخته شادمان را یک خبر گیرم گفته بر آمدم، وگرنه طلا دهی هم در این سرما گوشه صندلی را ترک نمی کردم. و بیچاره ناتاب همون شادمانه میگویم دیدار به قیامت نماند گفته آمدم. کی میداند ناتابی پیرمرد مثلی و من به چی می انجامد؟ آفتاب‌های سری کوه امروز هستیم پگاه نیستیم. به تو گپ زنی چی و نزنی چی؟ مثلی ملوح ایستادی و پروا نداری. آب بالا می رود یا تگرو؟ سگ در حقیقت چنان وجاهتی داشت که آشکارا بود به بالا یا تگرو رفتنی آب مراق ندارد. ایسکی تو سگی کی میشی؟ از کمپیری آسوده می شدی این قدر خیره نمی شدی؟ هی ایست و بیستت ملهی زرد را میمانده؟ گویا از اون ملایم خنک نسخه سگانه برداشته باشند. سگ غرید و با پا خیست و تهدیدآمیز عکاس زد. گپ میفهمیدگی بری نه؟ در پی قدم ملهی زرد مرم. جوان مرد باشد همین خیل باشد، جوان مردش همین پیرخر باشد. وای بر حال جوان مردی، این را در دلش گفت البته. سگ ناریزا یک غرید و باز با دو پای عقیبش نشست. موی سفید با امید به اطراف نگریست. کسی در نظرش نمی نمود. شنونده های عزیز یادرس می شویم که شما حکایات را از کتاب سرمده نویسنده بهمنیار از سلسله گفتار تازه انگارها در قرائت نامزد علمهای فیلولوژی عبدالجلیل امان از موج رادیوی فرهنگ شنیدید. کارگردان موجی گل یوسفова. پایان گفتار 30. شاد و موفق باشید.